تیتر اول امشب: اعتراضات به خاموشی‌های گسترده در ایران به تجمع‌های خیابانی کشیده شده. تظاهرات در چندین استان. روحانی گفته در اروپا دیده که کل برق یک کشور ناگهان برای 24 ساعت قطع می‌شود. دولت بایدن در حال نهایی کردن سیاست‌های تحریمی علیه کشورهای مثل ایران. وال استریت ژورنال گفته دولت جو بایدن تا پایان تابستان نتیجه را اعلام می‌کند. تصاویر اختصاصی ایران اینترنشنال از هجوم ایرانی‌ها به مراکز دریافت واکسن کرونا در ارمنستان و شروع فستیوال فیلم کن. حضور اصغر فرهادی با فیلم قهرمان برای 4مین بار در این جشنواره. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. قطعی برق در شهرهای مختلف ایران ادامه داره و دامنه اعتراضها به خاموشی‌های گسترده به تجمع‌های خیابانی هم کشیده شده. دیشب استان‌های تهران و فارس و گیلان و مازندران و بعضی استان‌های دیگه شاهد تظاهراتی در اعتراض به این خاموشی‌ها بودن. همزمان حسن روحانی در جلسه امروز ستاد هماهنگی اقتصادی از اسحاق جهانگیری خواسته جلسه ویژه‌ای در مورد قطع برق برگزار کنه. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این موضوع و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه اما اینجا در استودیو همکارم نیکه محجوب تازه ترین‌ها در مورد تحولات قطعی گسترده برق در ایران رو دنبال کرده. اوضاع الان چطوره؟ ببین، از دیشب تا الان حدود 20 تا شهر تجمع داشتیم. مسئله اینه که بحث عمده‌شون اینه: یک، طولانی مدت داره قطع میشه. دو، در این گرما داره به صنعت‌های مختلف آسیب میرسه. سه، حداقل برنامه‌ای رو که بهشون اعلام میکنن به اون متعهد باشن. البته این چیزیه که نمایندگان مجلس هم بهش اشاره کردن که روی برنامه قطع بشه. مثلا در استان‌های شمالی و در برخی مناطق تهران ظرف از شیفت قطعی ما 8 ساعت قطعی برق داشتیم. این در حالیه که در همین استان تهران در بعضی از مناطق 3 شیفت ما قطعی برق در روز داریم. از اون طرف در جاهای مختلف، مثلا امروز تجمع بود، گاودارای شهرستان دامغان تجمع کردن چون قطعی برق میتونه محصولات اونها رو آسیب بزنه. کشاورزای خوزستان تجمع کردن، اونها هم معترض هستن به این قطعی های برق و آب، چون وقتی برق قطع میشه خیلی از اینها آب هم نمیتونن از چاه بکشن بیرون و با مشکل مواجه هستن. از اون طرف بعضی از کادر درمان ابراز نگرانی میکنن و عنوان میکنن با توجه به اینکه وزارت بهداشت ادعا میکنه که در بیمارستان ها مشکلی وجود نداره، اما مشکل وجود داره و ممکنه جون افراد بیشتری در بیمارستان ها به خطر بیفته. نکته دیگه‌ای که هست، فقط خیلی کوتاه بهتون بگم، اینه که اگه به دمای هوا توجه بکنیم، مثلا تهران 40 درجه است، گیلان 31 درجه است، ایلام 33 درجه است، استان خوزستان 46 درجه است، خراسان شمالی 33 درجه است. اینا دمای بیرونه. در فضای داخل این دما چند درجه بیشتر گرم میشه و نداشتن برق، نداشتن آب، مسائل اینچنینی میتونه جون خیلی ها رو یا به خطر بندازه یا آزارشون بده. ممنونم از تونی که محجوب همکارم اینجا در استودیو با ما. امیرحسین اعتمادی فعال سیاسی هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای اعتمادی، اونطور که رئیس جمهوری ایران میگه مشکل خیلی بنیادی هست، یعنی به خاطر کمبود آب هست و گمان نمی‌کنم به این راحتی ها فردا پس فردا مشکل حل بشه. با توجه به تظاهراتی که در استان‌های مختلف داریم می‌بینید، چقدر این گمان زنی رو میشه داشت که این تظاهرات ممکنه گسترده‌تر بشه و به شهرهای دیگر ایران هم برسه؟ متاسفانه آقای اعتمادی صدای شما رو نداریم.
بله الان داریم، بفرمایید. بله، از حسن روحانی به یک جمله رو درست گفته، اگرچه نمک بر زخم مردم میپاشه اما یک جمله رو درست گفته، اونم اینه که این مشکل بنیادین ریشش هم در واقع این حکومتی هستش که 42 سال بر ایران حاکمه و امروز داریم اوج بی‌کفایتیش رو میبینیم. اتفاقی که در ایران بعد از آبان 98 افتاد، اون سرکوب شدیدی که اتفاق افتاد، خیلی سخت بود که مردم دوباره بلند شدن و اون اعتماد به نفسشون رو به دست بیارن و نیازمند فرصتی بودن. به نظر من این فرصت در 28 خرداد اتفاق افتاد، یعنی اون نافرمانی مدنی گسترده‌ای که در شکل تحریم انتخابات اتفاق افتاد اعتماد به نفس رو مردم ایران برگردونده. در کنارش ما بلافاصله بعد از اون تحریم گسترده اعتصابات بزرگ کارگران داریم که من با تصور میکنم بخش بزرگیش برمیگرده به اون اعتماد به نفسی که مردم به دست آوردن. اعتراضات دامدارا، اعتراضات کشاورزان، اعتراضات بازنشستگان، حتی پزشکان و پرستاران، همه اینها رو که کنار هم بگذاریم به نظر میرسه که مردم دوباره دارن بلند میشن، دوباره دارن به این فکر میکنن که چطور میتونن این اعتراضاتی رو که در ظاهر صنفی است تبدیل بکنن به اعتراض سیاسی. این بی‌برقی این فرصت رو فراهم کرد. تاریکی هوا، خشمی که مردم دارن از بی‌برقی، بی‌آبی، گرمای هوا، اینها این فرصت رو فراهم کرده. در این حال به نظر میاد که از تجربه آبان 98 هم حتما درس گرفتن، مجرب‌تر شدن، مثل همه کشورهای دیگه‌ای که بارها مردم شکست می‌خورن ولی دوباره بلند میشن تا در نهایت پیروز بشن. این به نظرم اون تجربه‌ای که مردم به دست آوردن و این اعتراضات با توجه به همین نکته‌ای که شما گفتید به نظر مثل بزرگتر میشه. یک نکته هم بگم، این تبعیضی که مردم احساس میکنن بسیار روشون اثر میذاره. مردم در خونه‌هاشون آب ندارن، برق ندارن، باید گرما رو تحمل بکنن، ولی مثلا کاخ مقبره خمینی نورافکناش روشنه، حوزه‌های علمی روشنه و یک فرد دروغگویی مثل حسن روحانی هم داریم که اینطور نمک به زخم مردم میشه. ممنونم از شما امیرحسین اعتمادی، فعال سیاسی از واشنگتن دی سی با ما. رئیس جمهوری ایران امروز در واکنش به اعتراضهای گسترده به قطع پیاپی برق گفته از دلایل اصلی خاموشی‌ها خشکسالی، افزایش تولید صنعتی، گرما و استخراج رمزارزها بوده. روحانی گفته وزارت نیرو در این زمینه تقصیری نداره. ببینید همیشه تابستان ما مشکل برق و آب پیدا میکنیم، تو زمستان مشکل گاز پیدا میکنیم. وزارت نیروی ما، حالا دوستان ممکنه از دور تصور کنن مقصر بوده، واقعا وزارت نیرو مقصر نیست. کیومرث فتحی مهندس برق از اربیل عراق با ماست. آقای فتحی، رئیس جمهوری ایران گفته که مشکل اصلی افزایش گرما هست و نبود آب کافی پشت سدهای ایران. برداشت شما تا اینجا از مشکل اصلی برق در ایران چیه؟ خب حرفای رئیس جمهوری تقریبا میشه گفت درسته ولی مسئولانه نیست. درست از این جهت هیچ راهکار فعلی برای وزارت نیرو در دسترس نیست که تولید برق رو افزایش بده. تولید برق یک نیروگاه بخواد اضافه بشه به شبکه 4 تا 6 سال زمان میبره. یا دورخیزی برای این مسئله وجود نداشته. در چند سال گذشته، در حدود 10 سال گذشته، عملا صنعت برق ایران نیروگاه جدیدی به مدار نیاورده. یکم بازسازی کردن، بهره‌وری ها رو بالا بردن، ولی از اون ظرفیتی که باید سالیانه حدود 4800 مگاوات برق به شبکه برق ایران اضافه میشده، بهترین رکورد در سال 98 بوده با 1800 مگاوات که بخش عمده‌اش با افزایش بهره‌وری نیروگاه ها بوده. و ولی مسئله این که بخوایم بگیم علت اصلی قطعی برق اون خشکسالی نیست. علت اصلی قطعی برق افزایش تقاضا در بخش خانگی نیست. افزایش تقاضا در بخش خانگی هر سال ایران باهاش مواجه بوده و سال حدود 10% افزایش تقاضای برق داریم در بخش خانگی که 10% خود بخش خانگی رو شامل میشه، چیزی حدود 2000 مگاوات. در بخش کشاورزی تقاضا در تابستون، در خرداد ماه و تیر ماه اضافه میشه و حدود 3 تا 4% بخش کشاورزی اضافه میشه که اصلا نمیشه چند صد مگاوات. و در کل اگه مقایسه کنیم با سهمی که رمز ارزها داشتن، ما فروردین امسال رو با سال 99 مقایسه کنیم، در فروردین امسال 22% کل شبکه برق ایران دچار درخواست اضافه بار شده، یعنی حدود 9000 مگاوات اضافه بار ناشی از تقاضای جدید بود. این تقاضا نه مال بخش کشاورزی بوده چون فروردین ماه عملا بارندگی در کل کشور وجود داره. بخش خانگی در فروردین ماه نه سرمای زمستان رو داره نه گرمای تابستان هنوز رسید، یعنی اضافه بار نداره. ولی ما 22% اضافه بار رو در بخش در کل کشور داشتیم، چیزی حدود 9000 مگاوات، یعنی سهم رمز ارزها بوده چون تولید هم در اون ماه اضافه نشده حدود 9000 مگاوات. 9000 مگاوات اصلا قابل مقایسه با افزایش
افزایش تقاضای بخش خانگی که کمتر از 2000 مگاوات نیست، اما در بخش برقابی حق با ایشون، برقابی تولید اکثری سدها پایین اومده. با پایین اومدن ارتفاع آب در پشت سدها مزیت‌های تولید برقابی کمتر میشه و راندمان میاد پایین و بعضی از سدهای ایران دارن از شبکه برق ایران جدا میشن به واسطه اینکه نیاز به آب برای شرب و کشاورزی و مصارف دیگه خیلی ضروری تره. ممنونم از شما. کیومرث فتحی، مهندس برق از اربیل عراق با ما. سعید خطیبزاده، سخنگوی وزارت امور خارجه ایران، گفته مواضع ایران در خصوص برجام جزو مواضع اصولی نظامه و با تغییر دولت تغییری نمیکنه. او گفته در صورت دستیابی به توافق دولت رئیسی هم به اون وفادار میمونه. همزمان وال استریت ژورنال گزارش داده دولت بایدن در حال بازنگری شیوه‌های استفاده دولت آمریکا از اهرم تحریمه. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی همراه ماست. آقای سمیعی، وال استریت ژورنال خیلی کلی گفته، به نظر شما چه چیزی رو در واقع دولت آقای بایدن داره دنبال میکنه برای تغییر سیاست‌های تحریمیش؟ و میدونیم که فقط هم در مورد ایران نیست، در مورد کلا تحریم‌های آمریکا علیه کشورهایی هست که به زعم آمریکا متخاصم به حساب میان. با درود خدمت جناب عالی بایستی عرض بکنم بله درست میفرمایید، فقط در مورد ایران نیست، در مورد ونزوئلا، کره شمالی و سایر کشورهاست. اما اون چیزی که به ایران مربوط میشه، دولت امریکا در حال بررسی و اون چیزی که بنده از وزارت خارجه شنیدم این هست که چند مرحله کار تحریم ها بر علیه ایران رو دارن بازبینی میکنن و اونها رو میخوان به صورت یک جانبه بردارن. یکی از اونها مسئله اون فشار حد اکثری بر اقتصاد ایران هست، برای اینکه به زعم برخی از تحلیلگرا در اینجا به این نتیجه رسیده دولت آقای بایدن که اون فشارهای حد اکثری کارایی خودشون رو نداشتن و علیرغم اینکه اقتصاد ایران رو تحت فشار گذاشتن، ولی اقتصاد کاذب ایران که برخی از سازمان‌ها و ارگان‌ها در ایران در دست دارند رو مورد خطر قرار نداده و بیشتر به مردم فشار وارد کرده. این از یک جهته. از جهت دیگه در مورد اون کلیتی که دولت آقای ترامپ بر این باور بود که اگر ما فشار حد اکثری رو به ایران اضافه بکنیم، ایران که یکی از بزرگترین حامیان تروریسم در منطقه خاورمیانه و در دنیا هست رو میتونیم پای میز مذاکره‌ای بنشونیم که قرارداد جدیدی رو درست بکنه. این طبق گفته بعضی ها در وزارت خارجه بر این باور بود که اجازه نمیداد امریکا بتونه با همپیمانان خودش به خصوص اروپایی ها همکاری بهتری داشته باشه و در مرحله آخرم این که ورود مجدد به برجام ایران رو مجاب خواهد کرد که اون قراردادهایی که بسته رو اونها رو بهش پایبند باشه و دولت آقای بایدن میخواد به اون نتیجه برسه. ممنونم از شما شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. خب بریم به عراق. مقامات امنیتی این کشور از انهدام یک پهپاد حامل مواد منفجره در نزدیکی سفارت آمریکا در بغداد خبر دادن. حمله پهپادی در حالی اتفاق افتاده که ساعتی قبل از این حمله به پایگاه عین الاسد حمله موشکی شده بود. گفته شده از ابتدای سال جاری میلادی مراکز و تأسیسات آمریکایی مورد 47 حمله موشکی و پهپادی قرار گرفتن. همکارم تروسکه صادقی از اربیل با ماست. تروسکه، چه جزئیات بیشتری میدونی؟ جدا از این دو حمله‌ای که شما بهش اشاره کردید، از دیروز تا امروز چندین مرتبه اشاره شده به اینکه خبرهای منتشر شده مبنی بر اینکه حمله شده به کاروان لوجستیک نیروهای ائتلاف بین‌الملل از طریق بمب کنار جاده. اینجا واکنش‌ها خیلی زیاد بوده از دیروز تا امروز. اول اینکه نگرانی از افزایش تنش در خاک این کشور، دومی که سفارت آمریکا بیانیه داده و گفته از هر راهکاری استفاده میکنن که حفاظت بکنن از امکاناتشون و کارمنداشون در عراق. دولت به طور رسمی واکنشی نداشته، اما داره سعی میکنه هیئت‌های ارشد نظامی خودش رو به پایگاه عین الاسد امروز فرستاده، به نوار مرزی عراق و سوریه فرستاده که طرح‌های امنیتی رو اینجا اجرایی بکنن که این تنش‌ها بیشتر نشه. مسئله دیگه‌ای که اینجا وجود داره یک نگرانی هستش، این که آمریکا هشدار داده به این گروه‌های مسلح که اگر حمله
حمله بکنند واکنش نشون خواهد داد و این گروه ها هم تصمیم گرفتن، مصمم هستند بر اینکه نیروهای آمریکایی باید از عراق خارج بشن و حملات رو انجام میدن. این خبرها رو ما توی شبکه‌های مجازی وابسته به این گروه ها داریم میبینیم. اما تلاش‌های ایران اینجا در بغداد داره صورت میگیره، تنش نظامی به وجود نیاد. از طرف دیگه خود نخست وزیر درخواست کرده به طور رسمی از ایران و آمریکا که تصفیه حساباشون رو از داخل خاک عراق بیرون ببرن و مشخص نیست آیا این دو کشور این کار رو انجام میدن که این کشور یعنی عراق به ثبات و امنیت برسه یا نه. ممنونم از دکتر اسکو صادقی، همکارم از اربیل عراق. علی سدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای سدزاده، یک تصویری به وجود آمده که شاید به شکلی اینطور بشه در واقع توصیفش کرد که آمریکا داره ابتکار عمل رو در بعضی از این کشورهای منطقه از دست میده، چه در افغانستان باشه با گسترش نفوذ طالبان، چه الان در عراق باشه با این شبه نظامیان. چه اتفاقی داره میفته؟ آمریکا یه نگرانی داره. نگرانیش هم اینه که مبادا ایران دچار یه اشتباه محاسبات بشه، حالا که آمریکا تصمیم گرفته سیاست خاورمیانه‌ایش رو تغییر بده، نکنه ایران در پی این باشه که بخواد فعالیتش در عراق افزایش بده. و همین علت دیروز روزنامه واشنگتن پست، نه تنها واشنگتن پست بلکه روزنامه‌های دیگری هم به زبان عربی نوشتن که آمریکا به ایران اخطار داده که اگر گروه‌های طرفدار شما در عراق به ما حمله بکنن، حتی اگر نیروهای آمریکایی نه زخمی بشن نه کشته بشن، ما بلافاصله به شما جواب خواهیم داد، همونطور که 10 روز قبل در حمله به 2 پایگاه ایران یا طرفداران ایرانی در مرز عراق و سوریه کردن. آمریکایی‌ها تصورشون اینه که شاید گروه‌هایی در درون حاکمیت ایران یا در درون نیروهای هشت شبیه عراق باشن که تصور بکنن حالی که ایران و نیروهای بین المللی به خصوص آمریکا در وین پایتخت اتریش در حال مذاکره هستن و رسیدن به یک تفاهم هستن، نکنه که اینا تصور بکنن که آمریکا به خاطر این مذاکرات که در وین انجام میگیره حمله نخواهد کرد. به همین علت هم واشنگتن پست هم روزنامه‌های عربی زبانی که هم به آمریکا و نزدیکن هم از آمریکا فاصله دارن اینو به صراحت نوشتن که نیروهای ایرانی و یا حکومت ایران نباید دچار اشتباه محاسبات باشه. اون چیزی هم که شما گفتید که آقای خطیبزاده سخنگوی وزارت امور خارجه امروز عکس عمل نشون داده و گفته آمریکا قلدری داره عمل میکنه، در حقیقت نشان از ترس ایران از این عکس العمل آمریکاست. و من فکر میکنم که اگر نیروهای هشت شبی خودداری نکنن و بخوان به این کارهاشون مثل دیشب ادامه بدن که پهپاد فرستادن بر روی سفارت آمریکا در بغداد، که واقعا تنش بره بالا. ممنونم از شما علی سدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان با ما. خب بریم سراغ خبرهای مرتبط با کرونا و واکسیناسیون در ایران و سراسر جهان. رئیس ستاد کرونا تهران امروز گفته واکسیناسیون ما ناچیزه و در منطقه تنها موندیم. علیرضا زالی گفته کشورهای همسایه به مقدار قابل توجهی از واکسیناسیون رسیدن و ایران موقعیت مناسبی نداره. رئیس ستاد کرونا تهران واکسیناسیون رو مسئله اصلی خونده و گفته هرچه تعلل بیشتری صورت بگیره شاهد مرگ و میر بیشتری هم خواهیم بود. در خبری دیگه باز هم از ایران، معاون درمان ستاد کرونا تهران گفته شواهد نشون میده گونه دلتای کرونا یا همون ویروس جهش یافته در هند در تهران هم مشاهده شده. و شبکه CNN گزارش داده هزاران نفر از شهروندان هند در دام حقه واکسن قلابی کرونا افتادن. گفته شده به حدود 2500 نفر به جای تزریق واکسن کرونا آب نمک تزریق کردند. پیشتر هم آژانس دارویی اروپا افرادی که با واکسن آسترازنیکا ساخت هند واکسینه شده بودند رو مشمول دریافت گذرنامه مسافرتی کرونا نکرده بود. ماهان غفاری، محقق همه‌گیری شناسی و تکامل ویروس در آکسفورد از همین شهر با ماست. آقای غفاری، یک سردرگمی به نظر میاد که به وجود اومده نه فقط در ایران، در بسیاری از نقاط دنیا که کدام واکسن چقدر کارآمد هست، به خصوص با افزایش این مورد دلتا. در ایران وضعیت چطور هست؟ و الان میدونیم که بعضی از ایرانی ها مثلا میرن ارمنستان واکسن‌های مختلف میزنن. آیا گزارش دقیقی داریم که کدوم واکسن ها عملکرد بهتری داشتن تا اینجا؟ ببینید، بیشتر تحقیقاتی که ما داریم از بابت کارایی واکسن روی گونه‌های مختلف ویروس از بابت
واکسنی هستش که فایزر تولید کرده، آسترازنیکا و مدرنا، اینها واکسن‌هایی هستن که در نقاط مختلف دنیا پخش شدن و به همین جهت برای اینکه گونه‌های مختلف ویروس ممکن در نقاط مختلف باشه، ما شانس بهتری داریم که فهم خوبی پیدا کنیم از کارهای اونا. خبر خوش اینه که همین واکسن‌ها خب نشون دادن که بسیار مؤثر میتونن باشن برای پیشگیری از مرگ و بستری بیمارستان. به تبع ما داده خیلی کمتری شاید داشته باشیم از واکسن‌های دیگه، حتی از واکسن سینوفارم و سینووک هم که مورد تایید سازمان بهداشت جهانی برای استفاده اضطراری قرار گرفتن، داده‌هاش نسبت به گونه‌های جهش یافته داده‌های کمتریه. اون چیزی که در آخرین بخش خبرتون اعلام کردید نسبت به اینکه افرادی که نسخه در واقع هندی واکسن آسترازنیکا رو گرفتن که تحت نام کوویشیلد استفاده میشه و اجازه ورودشون به اروپا داده نشده، این بیشتر به نظر میاد یک اشکال در واقع کاغذی و بوروکراتیک هستش تا اینکه بخواد یک مسئله پزشکی باشه، به دلیل اینکه در واقع این واکسن مورد تایید سازمان بهداشت جهانی قرار گرفته و همچنین در بریتانیا استفاده شده و کارایش بسیار مشابه هستش با همون کارایی خود واکسنی که آسترازنیکا در اتحادیه اروپا تولید می‌کنه. در حال به نظر میاد امید میره که این سردرگمی در واقع نسبت به واکسن آسترازنیکا حل بشه، اما این شایعه باز هستش که اتحادیه اروپا در واقع واکسن‌های دیگه‌ای که مورد تایید سازمان بهداشت جهانی هستن مثل سینووک و سینوفارم رو هم تایید میکنه یا نه و چقدر این روند میتونه کند باشه که اون هم میتونه باز در واقع کمی آهنگ این عبور مرورها رو به اروپا رو در واقع بر افراد واکسینه کند بکنه. ممنونم از شما. ماهان غفاری، محقق همه‌گیری شناسی و تکامل ویروس از آکسفورد با ما. همچنان مرتبط با خبر واکسیناسیون، تصاویری که می‌بینید تصاویر اختصاصی ایران اینترنشنال از مراجعه ایرانی‌ها به ارمنستان برای دریافت واکسن کرونا. در روزهای اخیر شمار زیادی از ایرانی‌ها از طریق مرز زمینی و هوایی برای دریافت واکسن به ارمنستان رفتن، جایی که به مسافران خارجی هم واکسن کرونا مجانی تزریق میشه. تلاش دولت ائتلافی نفتالی بنت، نخست وزیر جدید اسرائیل، برای تمدید 6 ماهه قانون شهروندی در این کشور بی‌نتیجه مونده. بر اساس قانون شهروندی، فلسطینی‌هایی که با یک اسرائیلی ازدواج کردن واجد شهروندی اسرائیل نمیشن. نتیجه تمدید قانون شهروندی با 59 رأی مخالف و 59 رأی موافق مساوی شد. همکارم اشکان صفایی از اورشلیم با ماست. اشکان، نمایندگان موافق و مخالف چه میگن؟ بله، خب نماینده در واقع باید گفت که این قانون الان گفته میشه که قرار هست دوباره شاید تا امشب که مهلت قانون تمام میشه بار دیگه ممکنه در کنست برای رأیگیری مطرح بشه. اما اون چیزی که در واقع نمایندگان مخالف میگن دو گروه هستن. یکیشون فهرست مشترک احزاب عربی هست که کلا این قانون رو یا قانون نجات پرستانه میدونن و از اول خواهان لغو اون بودن و امروز هم بعد از اینکه این قانون در واقع نتونست دوباره تصویب بشه و تمدید بشه شادمانی کردن در کنست. اما از اون طرف ما احزاب راستگرای نزدیک به نتانیاهو و خود حزب لیکود رو داریم که اینها در واقع میگن این قانون الان به این شکلی که مطرح شده دیگه کافی نیست، فقط برای 6 ماه هست. در اون گفته شده که فعلا به 1600 نفر از اون حدوداً 10-11 هزار نفری که به همین شکل در واقع در اسرائیل هستن و نتونستن شهروندی یا اقامت دائم اسرائیل رو بگیرن، اقامت دائم داده میشه و در 6 ماه بعد هم ممکن هست دوباره به همین تعداد دائم داده بشه. به اونها میگن که این کافی نیست و برای همین باش مخالفت کردن. اما در میان موافقان در واقع باز خودشون چند گروه هستن. اگر مثلا به حزب اسلامی رعم و یا حزب چپ مرز و بخشی از حزب کار نگاه بکنیم، اونها میگن که این در واقع بهترین نتیجه‌ای بود که ما میتونستیم بگیریم. این چیزی که مطرح کردیم در کنست این که حداقل چند هزار نفری فعلا این حق شهروندی و اقامت رو میگیرن. اما در میان احزاب راستگرا خب اونها میگن که بر همون موضوع که این یک موضوع امنیتی هست تاکید میکنن و اینکه نفتالی بنت هم به شدت به خاطر این موضوع به بنیامین نتانیاهو امروز حمله کرد. اشکان صفایی، خبرنگار ما در اورشلیم، ممنونم. خب نگاهی دوباره به سرخط خبرهای مهم تیتر اول امروز.
اعتراضها به خاموشی‌های گسترده در ایران به تجمع‌های خیابانی کشیده شده. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران از قطع مکرر و طولانی برق عذرخواهی کرده، ولی گفته وزارت نیرو مقصر نیست. او از مردم خواسته در مصرف برق صرفه‌جویی کنند. روزنامه وال استریت ژورنال خبر داده دولت آمریکا در حال برنامه‌ریزی برای تغییر سیاست‌های تحریم اقتصادی این کشور از جمله در قبال ایرانه و انتظار میره تا پایان تابستان نتیجه کارش رو اعلام کنه. تصاویری که به دست ایران اینترنشنال رسیده صفای طولانی ایرانی‌هایی رو که برای دریافت واکسن به ارمنستان رفتن نشون میده. گفته شده مسافران بعد از دریافت واکسن باید دست کم برای 3 روز در ارمنستان باقی بمونن. و شروع 74مین فستیوال فیلم کن با حضور چند هنرمند ایرانی از جمله اصغر فرهادی با فیلم قهرمان. لاشه هواپیمای آنتونوف 26 روسی که با 28 مسافر در شرق این کشور سقوط کرده بود پیدا شده. این هواپیما که در آب سقوط کرده حامل 22 مسافر بوده که گفته شده یکی از اونها کودک بوده و همچنین 6 خدمه پرواز داشته. گفته شده شهردار پالانا که مقصد این هواپیما بوده هم از سرنشینان این هواپیما بوده. گفته شده این هواپیما در هوای مه‌آلود و مشکل دید به صخره برخورد و در آب سقوط کرده. همکارم مصدق پارسا از مسکو با ماست. مصدق، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد این حادثه؟ در مورد اتفاقی که افتاده و هواپیمایی که حالا سقوطش قطعی شده و ویدیوهایی هم از محل سقوطش نشر شده که لاشه بعد از برخورد به صخره قسمت اصلی لاشه کماکان در دریاست و هنوز هم به دلیل این که در شرق دور روسیه موقعیت داره و اختلاف زمانی داره با مسکو، فعلا اونجا شب شده و تاریکی شده و با توجه به وضعیت جوی امکان ادامه پروسه نجات نبوده. به همین دلیل پروسه فعلا متوقف شده و اعلام کردن که با روشنی روز دوباره آغاز میکنن به جستجوی لاشه اصلی هواپیما. اما خب تایید شده که ظاهرا هیچ کدام از سرنشینان امکان زنده ماندنشان وجود نداره و شهردار پالانا و 4 کارمند فرمانداری این شهرک هم در میان کسانی هستند که در سرنشینان این هواپیما بودند و کشته شدند. 3 تا دلیل کمیته تحقیقات روسیه گفته که امکان داره که یکی از اونها دلیل اصلی باشه. یکی هوای مه‌آلود و وضعیت جوی نامناسب، یکی یا اشتباه خلبان‌ها و یا هم مشکل فنی در هواپیما. مقامات دولتی روسیه کمیسیون عالی رتبه را تشکیل دادن تا هر چه زودتر نتایج تحقیقات مشخص بشه، ولی گفته شده که یکی از 3 عاملی که من یاد کردم میتونه دلیل اصلی سقوط این هواپیما باشه. مقامات کشورهای بسیاری هم به دولت روسیه در این مورد پیام‌های تسلیتشان را فرستادند. ممنونم از تو مصدق پارسا، خبرنگار ما در مسکو پایتخت روسیه. حمله هکرها به شرکت‌های مختلف و باجخواهی به دردسر تازه‌ای برای شرکت‌ها بدل شده. کاسیا که مؤسسه‌ای در زمینه فناوری اطلاعات در آمریکاست و خودش هم مورد حمله هکرها قرار گرفته، میگه 1500 مؤسسه و شرکت مختلف در جهان هدف قرار گرفتن. از جمله در سوئد روز جمعه فروشگاه‌های کوپ ناچار شدن کرکره‌ها رو پایین بکشن تا از شر حملات بیشتر در امان بمونن. بعضی گزارش‌ها حاکیه که هکرهای موسوم به ایول وابسته به روسیه هستند و برای اینکه اطلاعات محرمانه شرکت‌ها رو منتشر نکنن یا اختلال در سیستم اونها رو متوقف کنن 70 میلیون دلار باج درخواست کردن که گفته شده بزرگترین حمله باج افزاری بوده. سحر تحویلی کارشناس ارشد اطلاعات از استکهلم با ماست. خانم تحویلی، چه جریان تازه‌ای هست این موضوع؟ چه جزئیاتی می‌دونیم در مورد این حمله به خصوص در مورد سوئد؟ بله، ببینید در این حمله شرکت سوئد مستقیما با شرکت کاسیا همکاری نمی‌کرده و خدمات اینترنتی و سرورهاشو از شرکت نروژی به اسم ویسما می‌گرفته، ولی ویسما مشتری مستقیم شرکت کاسیا بوده و با توجه به اینکه شرکت کاسیا میگه تقریبا کمتر از 40% از اطلاعات مشتری‌هاش دزدیده شده که خودش رقم زیادی هست، ما باید در نظر بگیریم که اطلاعات تمام مشتری‌هایی که با شرکت‌های زیر مجموعه کاسیا هم کار می‌کردن دزدیده شده، مثل شرکت کوب در سوئد که
منجر شده 800 شعبه در فروشگاه کوب در سوئد، چند داروخونه و همچنین راهن سوئد فعلا متوقف بشن و سرور اصلی رو خاموش بکنن. تنها کاری بوده که تونستن تا این لحظه انجام بدن. ولی دامنه این حمله بیشتر از چیزی هستش که تا الان پیدا شده. همین الان 2 شرکت آیتی در آلمان و همچنین چند مدرسه در نیوزلند هم مورد این قرار گرفتن. گفته میشه 17 کشور در اروپا احتمالاً مورد این حمله قرار گرفتن و خواهیم دید در طول روزهای آینده که حالا کدوم شرکت ها بودن. گروه آریویل که یک گروه روسی هست یا گفته میشه در روسیه مستقر هست و رده گروه هکرهای کلاهسیاه هستن که ایجاد به تخریب در سیستم میکنن و از طریق بیت کوین باشگاهی میکنن. علت این که شاید ما در سال 2021 شاهد حملات زیادی هستیم، میدونید تا آپریل امسال نزدیک به 1 بیلیون رکورد برای تلاش برای سرقت اطلاعات، حملات سایبری و همچنین حمله هکرها ثبت شده. این تولید زیاد بیت کوین در 2 سال گذشته هست و اینکه دست اینها رو باز میذاره برای اینکه بدونن این مبلغی که درخواست میخوان بکنن در جایی وجود داره. علت دیگه‌اش همونطور که بار قبل اشاره کردم کار کردن در دوران پاندمی از خونه هست که این باز به نوعی دست هکرها رو باز میذاره، چون تعبیه نشده که این تعداد زیاد افراد برای مدت طولانی از خونه کار کنن و به سرورها از طریق VPN متصل بشن. علت سوم خرید زیرساخت‌های فناوری اطلاعات از شرکت‌های واسطه هست، مثل اتفاقی که برای شرکت کوب در سوئد افتاده که از شرکت ویسما خریداری کرده و ویسما دوباره خودش با یک شرکت دیگه‌ای که مورد هدف قرار گرفته کار میکنه. در مقابل این گروه هکرهای کلاهسیاه، گروه هکرهای کلاه سفید قرار دارن که اینها همون روش اونها رو پیش میگیرن، ولی نقض سیستم، قسمتی از سیستم رو بررسی میکنن که دچار ضعف اطلاعات هست و اون اطلاعات رو به صاحبان اون شرکت ها میدن که جلوگیری بکنن از حمله گروه های هکرهای کلاهسیاه. ممنونم از شما سحر تحویلی، کارشناس ارشد اطلاعات از استکهلم سوئد با ما. و اما از لندن بارانی و ابری بریم به کن گرم و پر جنب و جوش با مهمترین جشنواره سینمایی سال. جشنواره فیلم کن بالاخره بعد از 1 سال وقفه به دلیل همهگیری کرونا از امروز تا 26 تیر ماه برگزار میشه. جشنواره کن مهمترین جشنواره سینمایی جهان که هم فیلم‌های سینماگران برجسته رو به نمایش میذاره و هم هنرمندان با استعداد رو به دنیا معرفی میکنه و معمولاً صدها فیلم در بخش‌های مختلف اکران میشن. در طول تاریخ این جشنواره فقط 4 دوره این جشنواره بعد از جنگ جهانی دوم برگزار نشده. سالهای 1948 و 1950 به دلیل کمبود بودجه، در سال 1968 که ژان لوک گودار و سینماگران موج نو فرانسه برای همبستگی با اعتراضات گسترده ماه مه 1968 اون رو به تعطیلی کشوندن و پارسال که همهگیری کرونا چراغ جشنواره رو خاموش کرد. سینما ایران و سینماگران ایرانی و ایرانی تبار هم حضور چشمگیری در این جشنواره داشتن و دارن. از طعم گیلاس عباس کیارستمی که جایزه نخل طلای جشنواره رو دریافت کرده تا همین امسال که فیلم قهرمان اصغر فرهادی در میان فیلم‌های بخش مسابقه است. ایران تا به حال 1 بار به نخل طلای کن دست پیدا کرده و چندین بار هم نامزد جایزه‌ای بوده که آرزوی همه سینماگران دنیاست. کشوری که بیشترین جایزه اصلی رو به دست آورده هم آمریکاست که البته الان سال‌هاست دستش از نخل طلا کوتاه مونده. ایرانی‌ها چندین بار هم داور این جشنواره بودند. سمیرا مخملباف در سال 1999 با فیلم تخت سیاه و در سال 2003 با فیلم 5 اسب تنها سینماگر ایرانیه که جایزه هیئت داوران جشنواره کن رو تا به حال برده و مرجان ساتراپی تنها ایرانی تباریه که با فیلم مشهور پرسپولیس در سال 2007 این جایزه رو برده. در جشنواره امسال قرار صدها فیلم در بخش‌های مختلف به نمایش در بیاد، از جمله چند فیلم ایرانی. به غیر از قهرمان در بخش مسابقه، ارتودونسیست ساخته محمد رضا میغانی در بخش فیلم‌های کوتاه جشنواره و جاده خاکی ساخته پناه پناهی پسر جعفر پناهی در 2 هفته کارگردان‌ها حضور دارند. همکارم امید حبیبینیا اینجا در استودیو با ماست، اما شک ندارم که ترجیح میداد به جای اینکه کنار من باشه الان در هوای آفتابی کم بود و این جشنواره را از نزدیک دنبال می‌کرد. خب فرداد بگم که این مهمترین جشنواره سینمایی جهانه و یکی از اتفاقات مهم در سینما که سالیانه میفته. اینکه پارسال جشنواره فیلم کن تعطیل شد به دلیل همهگیری کرونا خیلی باعث غمگین شدن
سینما دوستان شد. همونجور که میدونیم جشنواره کن جاییه که تقریبا همه فیلمسازان و همه منتقدان و روزنامه‌نگاران سینمایی سرکارشون به اونجا میفته. سالیانه آماری که من داشتم نگاه می‌کردم سالهای گذشته 4000 تا مهمون داشته به طور متوسط. خب این سال خیلی کمتر شده، تقریبا نصف شده به دلیل اینکه به حال شرایط کرونا وجود داره. ولی چیزی که در مورد جشنواره امسال خیلی مهم هست اینه که این جشنواره داره در شرایط کرونا برگزار میشه و خب به حال یه تمهیداتی برگزار شده برای اینکه خیلی به اصطلاح ایمن‌تر باشه. مثلا اینکه در واقع سالن‌های نمایش تقریبا فاصله هاشون بیشتر شده یا اینکه مجبورن ماسک بزنن. و یه مورد دیگه ای هم که باید اشاره بکنم تو جشنواره امسال حضور سربرنیکوف هست. سربرنیکوف سینماگر روسی هستش که در واقع خیلی شبیه جعفر پناهی، یعنی از طرف دولت روسیه همونقدر مورد فشار هست که جعفر پناهی که میدونید ممنوع خروج هست و حکم زندان هم داره در واقع وجود داره. فیلمش در اونجا نمایش داده شده. من هنوز ندیدم که خودش هم وارد جشنواره شده یا دولت روسیه اجازه داده که وارد جشنواره بشه یا نه، ولی به هر حال پسر جعفر پناهی در جشنواره حضور داره. یادمون هست که بادکنک سفید جعفر پناهی سالها پیش در این جشنواره جایزه دوربین طلایی رو برد. نکته دیگه که در مورد وضعیت جشنواره بگم این هست که شهردار کن مصاحبه کرده و گفته که خیالتون راحت باشه، همزمان که در واقع واکسیناسیون در کن هم در جریان هست، گفته که مردم میتونن، یعنی در واقع کسایی که میرن تو جشنواره، خیلی مردم خیلی دسترسی ندارن به خود جشنواره، با خیال راحت میتونن برن نشستن در سالن سینما. حتی ایمن‌تر از این هست شما برین فروشگاه و خرید بکنید. ممنونم از تو امید حبیبی همکارم اینجا در استودیو با ما. اما بریم به خود شهر کن. همکارم آرام بلندپس هم از محل فستیوال در این شهر در جنوب فرانسه به ما پیوسته. آرام از حال و هوای اونجا بگو. فرداد کن رو خیلی خوب بلدی. تمام چیزهایی که من اینجا میخواستم براتون بگم شما اونجا عنوان کردین. خوشحالم جاتون خالی هستش. از این هوا لذت ببرید. انرژی بالایی اینجا در شهر برقرار هستش. اما برخلاف سالهای گذشته که 45,000 نفر تقریبا از این فستیوال دیدار میکردن، امسال خیلی کمتر افرادی هستن که ما میبینیمشون. نکته دیگه ای که هستش حال و هوایی هستش که در اصل توی شهر برقراره به خاطر مسائل ایمنی و کووید 19. کسانی که 2 تا واکسن نزدن نمیتونن وارد سینما بشن و حتی کسایی که واکسن زدن باید 15 روز از اون گذشته باشه. بابت دیگه ای که میتونم بهش اشاره بکنم این هستش که کسایی که ستاره هایی که واکسنشون رو زدن و 15 روزشون گذشته میتونن وقتی که روی فرش قرمز راه میرن از ماسک استفاده نکنن. حالا هوای دیگه شهر از نظر اقتصادی اگه بخوام بگم درسته که انرژی بالایی داره ولی خاک خوردگی توش احساس میشه، چه از جایی که ما موندیم چه توی مغازه هایی که رفتم و اقلامی که میخواستم خریداری کنم اغلب روشون خاک نشسته بود. بهم بگو که از ایرانی هایی که دارن در این جشنواره شرکت میکنن از جمله آقای اصغر فرهادی. ایرانی هایی که اینجا شرکت میکنن همونجور که گفتی اصغر فرهادی با فیلم قهرمانش سه‌شنبه آینده روی فرش قرمز میاد. خب خیلی چشما به اصغر فرهادی و کار جدیدش هستش که ببینن که این بار چی برای جشنواره آورده. محسن طنابنده توش هنرپیشه مرد اصلی هستش. هنرپیشه اصلی زنش مثل اینکه یک ناهنرپیشه هستش، یک چهره جدیدی هستش. اصغر فرهادی در این بخش در بخش مسابقه اصلی قرار داره که شانس برنده شدن رو داره. از اون ور در بخش کوتاه ما همینجور شانس برنده شدن نخل طلا رو داریم، چرا که فیلم ارتودنسی ساخته محمد رضا میغانی در اون قرار داره. یک فیلم کوتاه 14 دقیقه‌ای هستش. من فیلمسازای ایرانی دیگه رو دیدم که تقریبا میشه گفتش که فیلم‌های کوتاه سینه فانداسیون تو شرکت کردن. حضور ذهن ندارم اسمشون رو، ولی در طول فستیوال حتما باهاشون صحبت بکنم.
اونا گفته نمونه که پناهی که در 2 هفته کارگردان و فیلمش قراره جاده خاکیش اکران بشه شانس اینو داره به خاطر اینکه نخستین فیلم بلندش هستش دوربین طلای جشنواره رو با خودش به خونه ببره. ممنونم از تو آرام بلندپز از محل فستیوال فیلم کن در جنوب فرانسه با ما. ولی اما از کن آفتابی بریم به اینجا در لندن بارانی و بپردازیم به یک خبر ورزشی تا ساعتی دیگر، یعنی ساعت 8 شب به وقت لندن و 11 شب به وقت ایران در مرحله نیمه نهایی مسابقات یورو 2020 تیم‌های ایتالیا و اسپانیا با هم مسابقه میدن. دیگر دیدار این مرحله رو انگلیس و دانمارک فردا همین ساعت برگزار میکنن. همکارم احسان اکبری رفته به ورزشگاه ومبلی محل برگزاری مسابقه نیمه نهایی یورو 2020 و از مقابل این استادیوم با ماست. احسان، میدونم که نصف بچه‌های اتاق خبر اینجا احتمالاً همون پشت سر تو هستن چون اینجا خیلی خلوته. آره فرد خیلی از بچه‌های تلویزیون اینترنشنال دارن میان بازی رو تماشا بکنن به عنوان تماشاگر، از جمله محسن فرشیدی که الان من چند لحظه پیش صداش شنیدم. محسن دوست هواداری خوشبینه. ما دو دسته هوادار داریم، بدبین یا خوشبین یا بی‌طرف. محسن از اون هواداری خوشبینه به خاطر اینکه هواداری تیم ملی آلمان خیلی زودتر از اینها بلیط رو تهیه کرد و فکر می‌کرد که آلمان قراره به نیمه نهایی، ولی خب حالا بلیط رو دستش مونده باید بازی ایتالیا اسپانیا رو نگاه کنه. از اون طرف مزدک میرزایی که خیلی به شدت هوادار تیم ملی ایتالیا تا روز آخر بعد از اینکه ایتالیا بلژیک رو شکست داد و این مرحله خروجی تازه اون موقع اقدام کرد برای خرید بلیط. امشب قرار 60,000 هوادار بیان اینجا بازی رو نگاه بکنن. فکر نمی‌کنن بلیط‌ها کامل فروش رفته باشه به خاطر اینکه مرزها به خاطر شرایط کووید بسته بود. هواداری ایتالیا و اسپانیا نتونستن از کشورشون بیان برای این بازی اساس، اما هواداری تیم ملی ایتالیا که ساکن لندن و همینطور هواداری تیم ملی اسپانیا که ساکن لندن از ساعت اینجا و در کم کم دارن وارد ورزشگاه میشن. همین چند دقیقه پیش در باز شد. امیدواریم امشب یه بازی گرم و جذاب ببینیم. اما یه نکته من بگم فرداد، من امروز خیلی تو خبرها توی توییتر جای مختلف می‌دیدم هواداری فوتبال در ایران خیلی نگرانن امشب برق بره موقع این بازی اساس و خیلی ها داشتن دعا می‌کردن که این جدول زمانبندی قطعی برقی که میاد ساعتش نخوره به بازی امشب ایتالیا. امیدوارم همه مردم ایران که حالا اینجا نیستن برق داشته باشن، بتونن امشب بازی رو ببینن، لذت ببرن، بازی هم بازی خوب باشه. بارون هم قطع شده. خیلی امیدواریم که بازی جذابی باشه، با اینکه هوا داره خوب میشه بازی هم جذاب باشه. تماشاگری پرشور ایتالیا و اسپانیا اومدن تو استادیوم. ممنونم از تو احسان اکبری، همکارم از ورزشگاه ومبلی محل برگزاری بازی امشب اسپانیا و ایتالیا. اما قبل از خداحافظی امروز خبر رسید که ژیوان گاسپاریان مشهورترین نوازنده دودوک که از سازهای سنتی ارمنستانه درگذشت. ژیوان گاسپاریان در سال 2006 نامزد جایزه گرمی برای بهترین آلبوم موسیقی سنتی جهان شد. با بسیاری از آهنگسازان و خوانندگان مشهور جهان مثل استینگ، پیتر گابریل، لیونل ریچی و همچنین حسین علیزاده کار کرده و بعضی از قطعات او در فیلم‌های مشهوری مثل گلادیاتور هم استفاده شده. اما امروز صدای دودوک او برای همیشه خاموش شد. این توضیح هم بدم که بازپخش اجرای ژیوان گاسپاریان و پسرانش در جشنواره موسیقی مورگنلند در آلمان فردا چهارشنبه ساعت 12 شب به وقت ایران از ایران اینترنشنال پخش میشه. با این خبر میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و همین ساعت بدرود.